بیسی از مو امروز درباره ازیه که چرا انسان بدبخت میشنه، چرا انسان در آخرین عمر از این دنیا در دست خالق استموره، چرا انسان از راه مستقیم انسان دستشی خالی است از راه مستقیم مورد در راه شیطان، در راه غضب، در راه ازی که بسیاری از افرادهای شیطان صفت اونها در این راه بودن و از دنیا نامراد و ناشاد رفتن. علت های از واقعا چیه؟ ریزن چیه؟ اگر مو علت چی توجه کنیم، اگر مو ریزن چی توجه کنیم، اگر مو طرف امو عوامل چی توجه کنیم و طرف عوامل چی توجه کنیم در که فهمیدیم مو طرف دوایشی باید بریم. ایتر نیست که زنی من مو فقط طرف درد را پیدا کردی طرف دوایش نریم، نه زنی من ضروریه که یک مریضی که انسان حتی در جسم شی کانسر خدا نخواسته مایا یا دمزی مریضی کرونا اگر خدا نخواسته کسی مبتلا شونه مومینگر نه انسان ایت نموشه که مریض زم شده باز طرف دکتر نره طرف دوا نره، نه وقتی فهمید که ما در کرونا ویروس گرفتار شدم یا ما خدای نخواسته دمنی یگو هپاتیتس بی یا خدای نخواسته کانسر یک ریزه بیماری زکامی را انسان توجه من ما زکام شدم خب مور طرف دوایشی دیگه. لذا ما امروزی که میخواهیم در خدمت شما عوامل عاقبت شر که انسان بدبخت از دنیا موره چرا موره ریزن که میخواهیم بیان کنم، علت هایش را که میخواهیم بیان کنم، این هر وقتی ما فهمیدیم، وقتی ما توجه کردیم که ما هستم، لذا باید ما طرف علاج چیم که است ما برم. اول نه علت ایه که انسان ها منی هر انسان یک نقطه ضعف های موجود است، یک نقطه ضعف های یک کمی های موجود است. هر انسان یک صفتی رزیله منیش بسیار برجسته است، بسیار زیاد است. یک صفتی بسیار بد، یک صفتی بسیار پست منی هر انسان زیاد است. او تر خو انسان بعض اوقات میگن بعضی از انسان ها بسیاری صفاتی بد داره، لیکن بعضی انسان ها علاوه از اینکه ریزه صفات های بد مبتلا میشن لیکن یک صفت بسیار زیاد ما بینچ است. از لحاظ روانشناسی انسان وقتی که توغ من بعضی انسان ها را واقعا میگن دمنی یک صفتی بد زیاد مبتلا هست. مانند یک انسان زیاد شهوت پرسته، زیاد طرف دنیا توجه میده، طرف رنگارنگی دنیا طرف توجه میده، طرف خوراک‌ها زیاد توجه میده، یعنی به طور کلی و تبع الشهوات، شهوات خود پیروی مونه. شهوات به معنی مسئله سکس فقط نیه، شهوات فقط مسئله از اینکه ما در غریزه جنسی مبتلا شدیم نیه. زنی من یک انسان لیزا یک نقطه ضعفی داره شهوت پرست است. یک انسان نقطه ضعفی که منیش موجود است و بسیار زیاد برجسته است، واضح است، مبتلا است، او غصه است، زود قارشی مایا در هر ریزه مسئله قارشی مایا. این نقطه ضعف انسان منی بسیاری از افراد هم مشاهده منی و بعضی از ما رجوع منه که ما زیاد زود قار مایا ما چیکار کنم راه علاج چیه که ان شاء الله ما راه علاج چیه مگو قید خدمت شما میگم. یک انسان زیاد در بیماری دروغ مبتلا است، در ریزه مسائل که است دروغ میگه، در ریزه مسائل کوشش منه که انکار کنه، خبرم است که ما در دروغ میگم. لذا در بیماری دروغی که است دروغ که است مبتلا هست. این یک نقطه ضعفی باز انسان ها هست که اولادار انسان میگن که نانا بابی خود دروغ میگه، یا بعضی زنها را نسبت به شوهرهای خود دروغ میگه، یا شوهرها نسبت به زنهای خود دروغ میگه. امیتر دمنی سوسایتی از افرادها را که انسان توغ منه در ازی مرض مبتلا هست. یک انسان ممکنه در شکم پرست مبتلا باشه، زیاد طرف خوراک توجه میده، طرف گوشت توجه میده، زیاد هم غم شیمیه که ما باید بخورم خالی، دسترخانه های رنگ برنگ باشه، دسترخانه های پر از خوراک ها باید باشه، هم فکر شی هم غم شی فقط و فقط خوراک است. اینها نقطه ضعف های است و ما این نقطه ضعف ها اول نه علتی ازی است که انسان بدبخت مونه انسان را انسان از دنیا در بعد است خالی که است مورا. یک شیطان از اون بسیار هوشیاره، شیطان بسیار زیرک است. انه لکم عدو مبین، یعنی شیطان یک دشمنی آشکار است. خداوند متعال گفته تو طرف نقطه ضعف های خود توجه بدی، شیطان بسیار زیرک است، دشمنی آشکار تو وقتی است شیطان. همین شیطان ما امزی نقطه از ضعف های تو استفاده مونه. میگن یک نفر ما بهش غصه زیاد است، های کوشش نه که همین غصه پروموت شونه، همین غصه زیاد شونه ما بهش بروز کنه از من انسان ها، ابراز غصه کنه در ریزه مسئله را. ما میگن در من زندگی خو بسیاری از افرادها در ریزه مسئله غصه زیاد مونه، قهر زیاد مونه. اهل بیت دو میزنه، بعضیا خدا را دو میزنه، بعضیا زن خو کیسه چپ مونه، بعضیا کیسه زن نسبت به شوهر خو کیسه لاپرواهی مونه. از خاطر چی؟ از خاطر ز غصه خو گبهار برداشت نمیتونه، ریزه گب مشه برداشت نمیتونه، زود قارشی مایه. شیطان مایه امزی چیز استفاده مونه
از بین مبره انسان. امکان داره که بعض انسان ها از خاطر امزی غصه کو کسی دیگر رو برو بکشه و برای ابد پشیمانی. منی استرالیا دیدیم، منی یورپ دیدیم، منی کویتا دیدیم، منی پاکستان دیدیم. بعضی افرادها قدر شدید زود غصه مایا که از بعد یک کاری که کرد بس پشیمانی ابدی که است نصیب شی میشه. یک انسان گفتم زیاد شیکم پرست است. شیطان ما امزی چیزای استفاده مونه انسان را که است از بین مبره. شما نیاز داریم که به طرف امزی نقطه ضعف های خود توجه کنیم. شما نیاز داریم به امزی نکاتی که ما بین از برجسته از طرف از ما شما باید توجه کنیم. طرفی گفتم طرف غصه باید توجه کنیم، طرفی شیکم پرستی خود توجه کنیم. به هر حال انسان بل الانسان علی نفسه بصیره. هر انسان نسبت به نفس از خود بصیرت داره، آگاهی داره که ما درو که گپ میزنم درو همیشه واقعا دروغ میگم. ما چرا کوشش کنیم که از خاطر از دروغ صفت رذیله ما عاقبت خود از دست بدم و از دنیا بدون ایمان کسته برم، بغیر ایمان کسته برم. شما تو که نزنی من کشتی را وقت ما مثال میزنم، کشتی یک ریزه سوراخ شونه. اگر ملاه یزو ناخدای یزو افرادهایی که من کشتی سوار است طرف امزی ریزه سوراخ کس توجه نکنه استی امزو کشتی من دریا اگر است من سمندر است کشتی او پر میشه کشتی غرق میشه. ملاه یزو امو ناخدای یزو افرادهای یزو غرق میشه. لیکن اگر از ابتدا امو ریزه سوراخ کس اگر امور اینا پوت کنه یا امور کور کنه شیره خب کشتی از غرق شده بچاو میشه او که بنی کشتی وای بچاو میشه. لذا ما شما شدید نیاز داریم که زنی من طرف نقطه ضعف های خود توجه کنیم. من تاریخ اسلام ما شما میگرنی بسیاری از افرادها و این داستان ها عبرت آموز است. تاریخ اسلام من صدر اسلام طلحه و زبیر از اصحاب پیامبر بود. طلحه و زبیر زیر رکاب امام علی علیه السلام جنگ در خلاف مسلمین در خلاف معاویه لعنت الله علیه. اینمی طلحه و زبیر یک نقطه از ضعف های داشتن. طلحه و زبیر دنیا پرست بود. طلحه و زبیر مال دوست بود. شیطان اینمی مال دوستی طلحه و زبیر در نظر گرفت و امزی راشی را اغوا کرد. لاغوینهم اجمعین. اغوا کرد طلحه و زبیر را و در جنگ جمل در مقابل امام کس طلحه و زبیر را قرار داد. ازانی من برادرانی من و مومن گرین من تاریخ خوارج یک نقطه ضعفی از خوارج خشک مقدس بود، جمود فکری بود. عبادت مکد نمیفهمید عبادت که ما در عبادت قدر زیاد عبادت مونم. بعضی مومن گری در زندگی خود قدر زیاد دعاها میخوانه، قدر زیاد همیشه در خانه ختمه یا قدر زیاد همیشه صلوات مونه، ذکر خدا رو درو کسته مونه. لیکن متوجه نیه که ما امی ذکر خدا رو که درو مونم همی واقعا با معرفت درو مونم یا نمونم. یک جمود فکری منی خوارج حاکم بود و اینمی سبب شد از من برادران من که خوارج اماد در مقابل امام قرار گرفت در جنگ نهروان. عوامی بعض از خوارج اماد در کربلا که است در مقابل امام وقت قرار گرفت. امی خوارج اماد در مقابل امام حسن علیه السلام که است قرار گرفت. شیطان یک نقطه ضعفی داشت. شیطان تکبر داشت، متکبر بود. امی تکبر شیطان از دربار خداوند متعال شیطان را که است بر کرد. لذا امزی خاطر باید طرف نقطه ضعف های شما متوجه کنیم و طرف از راه علاج از نار باید توجه کنیم. ما ان شاء الله در دیگه مجالس راه علاج از این چیزها را در خدمت شما بیان